سلام علیکم همسایه. بیایم همسایه جان. نازه سوزه جان نازه. همسایه جان با چی کار مشغول شما؟ من همسایه جان با همین کشت کاری کلفینه. 2 سال 3 سال پیش هست که من با همین کلفینه منم مشغول بودم. من حاضر اودش تازه میبرویم. کلفینه هم هیچ نشد من با دیگه کشت کار مشغولم. چیکار کردم در کار که من همین کلفینه رو با مشغولی کنم کشت کار مجموع کلفینه سر کنم. همسایه جان. این کشت کاری انا کلفینه 3 سال 4 سال باز جاش عوض کردن در کار. زمین نرم کردن در کار من اینکه تیار کردم من حاضر من کاریده ساده نهالی نوش گرفته در جای تیار کردگی من میکره. چی میشه که حاضر گرفته همین نهالا چه خیلی که باشه نباشه نهالی یواشه میشونیم نهالی پیش میشونیم مدت نشون داده. البته بیاین همسایه جان من شما نشون میدیم کدام میشه میشونیم. من انگوشته های میکنه مرده میشونیم. من همسایه جان همسایه جان من کلفینای را گرفته جوانش را گرفته من ذکره بطوهایی که راسته اینو نمیگیریم فقط جوانش را گرفته بین زمین ده بین من همین زمین ده کمتر آب کش کرده من همین بطه تو من اینجا خوب میپشونیم برای که اینه چقدر اگر خوب پشونیم این حاصلش افزایشش کمتر میشود برای همین کمتر نمیودم که همسایه من همین ابتوش توزه کردم جوانوش گرفتم من جوانوش گرفتم من جوانوش گرفتم اینوش توزه کردم زمین نرم کردم من همسایه جان من این کندرش های نمیشینونیم اینو برای که حاصلش کمتره من اینوی که ریشه هاشون زردن و جوانن من اینوی میشینونیم شینونن همشه یک شینده میره بیدن مثلا این پارو را نرم کرده میشینونیم بعد که شینوندیم با کمتر آب میریزیم خودش نغز میشود همسایه جان با این حاصلش نغز میشود وقتی که پارو که انداختیم باید 3 سال پیش جوش علیش کندر کو ما 3 ساله 4 ساله کشید و جوش علیش میکنیم باز جای دیگر میگذارونیم نرم میکنیم همسایه جان با حاصلش نغز میشود این همین سیزون ده باید که ما نهار کنیم همین سیزونی تیرموده باید هم با کلفینوی نهار کنیم رحمت همسایه جان خوش آمدین همسایه جان